سلام به همگی، ازل هستم. به کانال من خوش اومدین. خیلی خوشحالم که با یه ویدیوی دیگه کنارتون هستم. همونطور که میبینید امروز هوا حسابی بارونیه، کلی هم بارون اومده. به خاطر همین ما تو خونه ما جایی نرفتیم. منم تصمیم گرفتم از فرصت استفاده کنم و حمام و دستشویی رو یکم تمیز کنم و وسایلی که براشون گرفتم و بچینم. شما با من همراه باشید، بریم ببینیم چی کار میکنیم. تا همین چند دقیقه پیش یه بارون خیلی شدید میومد که یه دفعه قطع شد و هوا بهتر شد. منم وسایلی که گرفتم و اینجا الان توی سالن کردن چیدم. با هم بریم وسایل رو بچینیم، دستشوی حمام مرتب بشه. دستشوی حمام حسابی تمیز و آماده است که وسایلش رو بچینیم.
کار دستشویی هم بالاخره تموم شد. ممنون که تا اینجای ویدیو با من همراه بودین. یادتون نره که دکمه سابسکرایب رو بزنید و عضو کانال شید و اگه دوست داشتید لایک کنید. تا ویدیو بعدی، خدا نگهدار.